سلام، خیلی خوش اومدین. من خوشحالم که در خدمت شما هستیم. خواهش می‌کنم اول خودتون رو معرفی بکنید تا بعد بریم سراغ سوالای مصاحبه. سلام خدمت امیر عزیز و مخاطبین محترم اکو ایران. باعث افتخارم است که امروز در خدمتتون هستم. من امیر حسن موسوی هستم، مدیر ارتباطات گروه دیجیکالا. دغدغه روابط عمومی دیجیتال رو میخوام بهمون بگید که چجوری شد از روابط عمومی سنتی ما به سمت روابط عمومی دیجیتال کوچ کردیم. فکر میکنم که حالا اون چیزی که اگه بهش گفت روابط عمومی دیجیتال، الان راستش خیلی روابط عمومی غیر دیجیتال معنا نداره. یعنی وقتی ما میگیم روابط عمومی یعنی روابط عمومی دیجیتال، به این دلیل که ابزارها عموما ابزارهای دیجیتال هست، سایت‌های اینترنتی، شبکه‌های اجتماعی، رویدادهای آنلاین، ویدیو، تصویر، همه اینها در واقع ابزارهای دیجیتال هست و اون شکل روزنامه‌نگاری سنتی یا مطبوعات، حالا نشریات کاغذی اگه اسمشو بذاریم، الان بخش کوچکی از روابط عمومی مدرن رو تشکیل میدهند. فکر میکنم که یکی از محصولات انقلاب صنعتی چهارم بعد از اینکه این غول‌های تکنولوژی از اواخر قرن 20 و اوجگیریش در اوایل قرن 21، غول‌های اقتصاد دیجیتال، غول‌های تکنولوژی دنیا، فیسبوک، آمازون، گوگل، اپل، علی بابا، این یک پارادایم شیفت تو حوزه ارتباطات هم شکل داد. خود نقش شبکه‌های اجتماعی، ترند شدن شهروند خبرنگاری، این پارادایم شیفت عموما شاید مهمترین ویژگیش دیگه ارتباط دو سویه، یعنی دوران ما حرف میزنیم شما گوش میکنید تموم شد و بر ارتباطات بر اساس فهم مشترک، بر اساس گفتن و شنیدن، و خیلی وقتا شنیدن مهمتر از گفتن. بیشتر از امروز روابط عمومی دنیا، بیشتر از اینکه وکیل مدافع سازمان هاشون باشن، وکیل مدافع مشتریانشون، ذینفعانشون نزد سازمانشون هستند. و حالا شاید بهتر باشه از ادبیات دفاع و حمله و وکیل مدافع استفاده نکنیم. شاید تعریف روابط عمومی مدرن یا روابط عمومی دیجیتال به قول شما، ایجاد فهم مشترک بین ذینفعان مختلف یک سازمان با استفاده از ابزارهای ارتباطی در کانال‌های مختلف، در ذینفعان مختلف، پل زدن بین شکاف‌ها. این مهمترین نقشیه که تیم‌های ارتباطی امروز تو دنیا دارن ایفا میکنن. بسیار عالی. یه بخش مهمی که شما تو جواب سوال قبلی اشاره کردید این تعامل و ارتباط دو سویه هست که حالا حاصل، نگیم فقط روابط عمومی دیجیتال، حاصل دیجیتالی شدن همه ظهور پلتفرم هست. حالا این چقدر به شما کمک کرده به بخش روابط عمومی؟ چقدر کمک کرده، چقدر براتون دردسرساز بوده؟ چون ما وقتی که ارتباط رو دو سویه میکنیم، اتفاقا من گاهی اسمش رو حمله هم میذارم از سمت حالا کاربر ناراضی. حالا کاربر ناراضی شکایت میکنه ولی ممکنه که عنادی هم وجود داشته باشه و این حرفا. چقدر این به شما کمک کرده و چقدر گاهی اذیتتون کرده؟ یکی از مهمترین اتفاقات این پارادایم شیفت لزوم شفافیت و صداقت با مخاطبه. الان دیگه کسب و کارها فقط به دلیل اینکه صداقت یک امر اخلاقیه نباید صادق و شفاف باشن. صداقت و شفافیت تبدیل شده به یه اصل بیزینسی. یعنی اگه شما بخوای به منافع بلند مدت کسب و کارت، به منافع بلند مدت برندت فکر کنی، باید با مخاطبت شفاف باشی. البته برندی که قصد کار بلند مدت داره، قصد ساختن یک تصویر مطلوب در ذهن مخاطبینش داره، برندی که وابسته است به مخاطبینش، حیات و مماتش بستگی داره به مخاطب. ما بعضی از شرکت هامون به دلیل حالا اتفاقات مختلف، یا شرکت مثلا دولتیه یا به منابع دیگه وصله، اون خیلی این دغدغه رو ممکنه نداشته باشه. یعنی خیلی نیازی به حیات و مماتش، به مخاطبش ربطی نداره. من یه مثالی زدم، یکی از این برندهای خودروسازی، حالا اسمشو ندارم اینجا، یکی از خودروهاشون تعداد کشته‌هایی که تو 20 سال گذشته داشته از جنگ ایران و عراق بیشتر بوده.
فکر میکنم نزدیک 400,000 کشته جاده‌ای داده این خودرو. به کسی توضیحی نمیده، تولیدم میکنه، ملت تازه قرعه کشی هم تازه برگزار میشه برای من. در مورد این برندها خیلی صحبت نمیکنم. یعنی من در مورد سامسونگی صحبت میکنم که رویای بچهای کره جنوبی برای کار کردن. از بچهای کره جنوبی پرسیدن که شما رویاتون اینه که 10 سال دیگه کجا باشید؟ 70% بچهای دبیرستانی کره جنوبی سال 2017 رویاشون این بود که 10 سال دیگه تو سامسونگ کار کنن. یا از خانم مرکل یک بار پرسیدن که به نظر تو آلمان یعنی چی؟ و مرکل گفت آلمان یعنی زیمنس. یعنی برندهایی که میراث یک کشور هستند و مردم کشور هم اونها رو میراث خودشون واقعا میدونن. ما توی ایران پیش از انقلاب در یک بازه‌ای داشتیم به این سمت میرفتیم. برند ایران ناسیونال، برند کفش ملی، یه برندهایی بودن که داشتن به این سمت میرفتن و مردمی همچین احساسی داشتن. الان من خیلی امیدوارم که تو این فضایی که تو اقتصاد دیجیتال کشور ایجاد شده و این شرکت‌های تک کمپانی که تو ایران تو این چند سال اخیر خیلی رشد کردن، من خیلی امیدوارم که توی آینده میان مدتی ظرف 10-15 سال آینده ان شاءالله چند تا از این برندهای ملی قابل افتخار برای مردم داشته باشیم. برای ساختن یه همچنین برندهایی دیگه اون موقع صداقت و شفافیت یه اصل کلیدیه. بعد صداقت و شفافیت شما گفتید چالشش چیه؟ هزینه داره. درست. کار ساده ای نیست شما درباره اشتباهاتت صحبت کنی. کار ساده ای نیست شما شفاف باشی. حالا من میدونم شما در مورد گزارش سالانه میخواید صحبت کنید. کار ساده ای نیست 100 صفحه گزارش منتشر کنی، دیتیل بیزینست از کلیدی ترین دیتاهایی که توی کسب و کارت وجود داره رو اینو منتشر کنی. یه جورایی خودت داری اوریان میکنی، هم خوبیاتو هم ضعفاتو داری در معرض مخاطب قرار میدی. یه چالش دیگه وقتی تو سوشال میدیا خودتو برند پاسخگو میدونی، خب جواب دادن و پاسخگویی پرسونالایز تک به تک کار آسونی نیست. الان دیجیکالا روزانه 150 بار داره در توییتر منشن میشه. خب شما اگه خودت رو پاسخگو بدونی و وظیفه خودت بدونی که در به مخاطبت پاسخ بدی، روزی 150 تا توییت جواب دادن، روزی 25,000 تا تماس تلفنی جواب دادن، روزی 8,000 تا ایمیل جواب دادن. درسته. اینها کار ساده ای نیست و هزینه داره دیگه. داخل شرکت هم باید مدیران ارشد سازمان، صاحبان کسب و کار، سهامداران یک بلوغی میخواد پذیرش این هزینه. بسیار عالی. شما از چه سالی دیجیکالا هستید؟ من از مرداد 96 در دیجیکالا هستم. و با چه پوزیشنی شروع شد؟ اون موقع دیجیکالا من سرپرست روابط عمومی بودم. اون موقع روابط عمومی یک بخشی بود در تیم مارکتینگ، یعنی یه تیمی بود تو دل خود مارکتینگ تعریف شده اسم مارکام یا همون مارکتینگ کامیونیکیشن یک مدیری داشت. تو اون تیم مارکام یک نفر روابط عمومی داشت و به این صورت بود. امروز خب یه دپارتمان کورپوریت کامیونیکیشن دیجیکالا. البته این تو دنیا هم همین شکلیه ها. یعنی آره بیزینس ها وقتی کوچولو هستن معمولا پیارا تو دل مارکتینگ هم. بعد که بیزینس بزرگ میشه و پیچیده میشه، دارای ذی‌نفعان مختلف میشه، شاید مهمترین لحظه‌ای که منجر به این اتفاق میشه شما دیگه ارتباطاتت فقط در مورد فروش نیست. بله شما ذی‌نفعایی دارید که ممکنه هیچ مراوده مالی با اون نداشته باشین و اینا اون بخشی است که روابط عمومی رو از مارکتینگ کاملا دیگه مجزا. بسیار عالی. خب ما میخوام که برم سراغ گزارش سالیانه. قبل اینکه اصلا بریم تو جزئیات اون میخوام یه سوال بپرسم، چون از نظر منی که اینو حالا اسمشو بذاریم تورق کردم، برام جذاب بود که خیلی دیتای عظیمی هست و شاید یعنی دیتای خوبی برای حتی تجارت الکترونیک کشور باشه. میخوام بدونم که آیا سازمان یا نهادی اومد از شما این دیتا رو بگیره یا راجبش یه فیدبک بهتون بده؟ حالا گرفتنش چون عمومی منتشر شده کاری ندارم بهش، ولی آیا فیدبکی به شما داده شد؟ سازمان نهاد دولتی فرقی نمیکنه. دوست دارم بدونم که بازخوردای تو بخش خصوصی که ما خیلی بازخورد میگیریم و هم دوستان لطف دارن. خب این بازخوردها خیلی وقتا مکتوب هست، مثلا شاید 10 ها
بازخورد به عنوان مقاله تو ویرگول منتشر شده یا تو لینکدین منتشر شده یا تو توییتر آدم‌ها اظهار نظر. این بازخوردها زیاده. در مورد نهادهای دولتی یک گزارش UN سازمان ملل اون بخش توسعه مللش که در واقع گزارش‌های توسعه اجتماعی کشورهای مختلف هست حدود 2-3 ماه پیش منتشر کرد. من اونجا دیدم که ریفرنس دادند به گزارش دیجیکالا، اون سکشنی که مربوط به اقتصاد دیجیتال در ایران بود. تو 2-3 تا کتاب از تو دانشکده کارآفرینی دانشگاه تهران دیدم تو این سطح داشتیم. ولی اگه منظورتون مثلا وزارت اقتصاد اومده یا سازمان، نه متاسفانه خیلی دورن و نه از اونجاها. یه خورده راستشو بخواید اصلا ما هدفمون از این گزارش، شاید شما تو سوالتون باشه اصلا ابجکتیو و هدف چیه از تولید این گزارش. راستش این فرهنگ داده محوری تو کشور ما خیلی ضعیفه. فرهنگ داده محوری یعنی اینکه ماها متحد باشیم که به ذی‌نفعانمون، به مخاطبینمون گزارش عملکرد بدیم. ما معمولا در مورد چشم‌اندازها صحبت میکنیم. ما معمولا سیاستگزارانمون، حاکمانمون در مورد آینده‌های دور با افعال آینده صحبت میکنن. کم پیش میاد از افعال گذشته صحبت کنن و با عدد و رقم. اساساً ماهیت خود این فرهنگ KPI یا شاخص اندازه‌گیری عملکرد باز خیلی در کشور ما ضعیفه. ما میخوایم یک وزیری رو قضاوت کنیم که این خوب عمل کرده یا بد عمل کرده، متریکی نداریم، خیلی شهودیه. درست. خیلی حسیه. ما چطور باید بفهمیم که مثلا آقای جهرومی وزیر خوبی بودن، وزیر ارتباطات خوبی بودن یا وزیر ارتباطات متوسطی بودن یا وزیر ارتباطات بدی بودن؟ آیا KPI در وزارت ارتباطات وجود داره؟ آیا اعدادی به عنوان هدف گذاری تعیین شد؟ نمیدونم، البته شاید هم وجود داشته باشه، ولی اگر وجود داشته ما اینا رو به عنوان گزارش ندیدیم. درست. مثلا آقای جهرومی کارشون تمام شد، تازه من آقای جهرومی رو مثال میزنم به عنوان یکی از مدرن ترین وزرای جمهوری اسلامی و یکی از پیشروترین و یعنی یک وزیری که دست کم متحد به پاسخگویی به افکار عمومی و ابزارش هم چون با ابزار ارتباط، یعنی وزارتخونه ماهیتاً وزارتخونه فناوری محوری هست. ولی ما حتی از فناوران محورترین نهاد کشور، وزارت کشور هم یه چیزی به عنوان گزارش عمل کرد که در اختیار عموم مردم باشه. باز شاید مثلا ممکنه به رئیس جمهور گزارش عمل کرد بدن، من نمیدونم، اما یک تعهدی به ذی‌نفعان عمومیشون داشته باشن. و ما می‌خواستیم راستش این فرهنگ داده محوری، یعنی اگر بخوایم در مورد یک نهادی قضاوتی بکنیم باید بر اساس داده ها باشه. خود اون نهاد تصمیم گیری هاش باید بر اساس داده ها باشه. اون نهاد متعهد نسبت به ذی‌نفعانش که بهش گزارش بده. گام اول توسعه حرف من نیست، حرف خیلی از اساتید توسعه کشور است. گام اول توسعه داده شفاف داشتن از وضعیت موجوده. وقتی ما میخوایم هدف گذاری کنیم، وقتی میخوایم به یک سمتی بریم، اول باید بر اساس داده های دقیق تحلیل دقیقی از وضعیت موجود داشته باشیم و این تحلیل دقیق از وضعیت موجود یکی از مهمترین ابزارهاش و در واقع مصادیقش همین گزارش‌های عمل کرد. درست. حالا فکر می‌کنی سهم این که این گزارش‌ها چقدر به درد خود دیجیکالا می‌خوره، این دیتا، جمع‌آوری دیتا، چون این دیتا خب تیکه تیکه تو سازمان موجود هست، ولی جمع‌آوری این دیتا که شما زحمتشو می‌کشید چقدر سهم مال خود دیجیکالاست و چقدر فکر می‌کنی برای بقیه است و به درد بقیه می‌خوره؟ من فکر می‌کنم که هم خیلی زیاد به کار خودمون میاد، هم خیلی زیاد به کار یعنی امیدواریم که فکر میکنیم که برای ذی‌نفعان خارجی. بخش داخلیشو بخوام بگم، اولا ما یک نگاه 360 به عملکرد خودمون، همونطور که شما گفتید این بخش وجود داره ولی یک جا تجمیع شده. اون نگاه 360 رو خب این گزارش یکی از محصولاتش. پیام های تیم های کامیونیکیشنیمون رو منسجم میکنه. ما یک داکیومنت 160-70 صفحه‌ای داریم که مهمترین پیام های کلیدی سازمان با عدد رقم‌ها و دیتا و نمودار اپروف شده
که همه روش اوکی هن که این قابل انتشاره، این راستی آزمایی شده، این دقیقه، کلمه به کلمش فکر شده، دقت شده، اپروو و تایید ذی‌نفعان مختلف داخل سازمان رو داره و قابل انتشاره. خب تکلیف تیم‌های کامیونیکیشنیمون رو خیلی مشخص می‌کنه، مسیجامون رو واحد می‌کنه. برای تصویر برندمون، یعنی من اینو یک ابزار برند دیجیکالا هم می‌بینم برای اینکه یکی از شما وقتی میگی من برند پاسخگو و شفاف هستم، این خب در عمل یک مصداقی میخواد نشون دادن. این گزارش یکی از باز مصادیق این برند شفاف و پاسخگو. این ذی‌نفعان داخلی. در مورد ذی‌نفعان خارجی به نظرم خب این یه همونطور که شما گفتید، گزارش دیجیکالا به دلیل سهم بالای دیجیکالا از تجارت الکترونیکی کشور یک جورهای آینه تجارت الکترونیک کشوره. حالا یه سوالم من بپرسم، چون توی گزارش من اینو نداشتم. نوشته شده بود که سهم فروش آنلاین یا همون تجارت الکترونیک کلاً 4% هست. بله. حالا چقدر از این 4% رو فکر می‌کنید یا دیتایی دارید که مال دیجیکالا هست؟ ببینید این 2% این 4% که تو شبکه‌های اجتماعیه، مشخصاً تو اینستاگرام، یعنی فروشگاه‌های غیر رسمی که در اینستاگرام و در تلگرام دارن خرید و فروش انجام میدن. این از این 4% 2%ش تو شبکه‌های اجتماعی. 2% باقی مونده تقسیم میشه بین 140,000 فروشگاه اینترنتی. اتفاقا این حوزه خیلی حوزه فراگمنتد و پخشی هست، چون بعضی فکر میکنن که اینجا یکی دو تا بازیگر هست. این تصور اشتباهیه. آره، چون اون کیک خیلی بزرگه، این کوچولوها هر کدومشون و تعدادشون چون زیاده سهم دارن. 10,000 فروشگاه اینترنتی آنلاین، بعضیشون تخصصی، بعضیشون هم عمومی، اینا هر کدوم سهم دارن. حالا جالبه بزرگان اقتصادی ایران تو تجارت الکترونیک هستند، یعنی تقریبا من میتونم بگم هیچ بنیاد، هیچ نهاد اقتصادی بزرگی نیست که چون بعضی حالا خیلی نگم، بعضی وقتا شما این کلمه انحصار رو میشنوید در مورد دیجیکالا. جالبه کمتر حوزه‌ایه که این همه بازیگر بزرگ توش باشن. ببینید ما ایرانسل رو داریم با سرمایه گذاری در گروه اسنپ، خود گروه اسنپ رو داریم، گروه ماجد الفتیم یا گروه هایپر استار رو داریم، گلرنگ رو داریم، اوکالا، بنیاد برکت رو داریم با سرمایه گذاری در براسا. تقریبا همه هستن، همه بنیادها و شرکت های گروه گلستان رو داریم با فروشگاه اینترنتی مودیسه. تقریبا همه بزرگان اقتصاد ایران یک دستی بر آتش تجارت الکترونیک دارند. اتفاقا یه زمانی خارجی ها بودن، چون میدونید بامیلو راکت بود دیگه. راکت میدید یکی از بزرگترین اینوستورهای حوزه اقتصاد دیجیتال در دنیا، شاید در 40-50 تا کشور اینا سرمایه گذاری کردن در حوزه. یعنی هم خارجی ها اومدن رفتن، همین الان هستن. غول‌های اقتصادی ایران تو این حوزه هستن. همه اینا اون 2% فروشگاه اینترنتی و من الان عدد دقیقی ندارم از اون 2%. نه همین که حداقل شفاف صحبت میکنید تا اونجایی که دیتا وجود داره من ممنونم. توی گروه‌های مختلف فرق داره. تو FMCG ما یه خورده سهممون کمتره نسبت به اسنپ، گروه اسنپ، اما توی سایر حوزه‌ها کالاهای الکترونیک و فشن و همه، یعنی به طور عمومی فروشگاه اینترنتی ما یه سهم 70-80% از اون بازار 2% رسمی تجارت الکترونیک داریم. درست. دیجیکالا به عنوان ذی‌نفع اصلی این گزارش سالیانه، من می‌خواستم این سوال قبلی شما رو اگه اجازه بدید من کامل کنم. من کسانی که داخل، یعنی گفتم به چه دردی در داخل دیجیکالا می‌خوره، برای ذی‌نفعان خب خارج از دیجیکالا، خب یکی از به نظرم مهمترین جایی که میتونه منتفع بشه حاکمیت هست. همونطور که شما گفتید دیجیکالا به دلیل این دیتای بزرگی که وجود داره توی حوزه، این الان دیجیکالا بزرگترین لاجستیک ایران هم هست. وقتی ما میگیم تجارت الکترونیک حواستون باید باشه در مورد یک بخش ما در مورد لاجستیک صحبت میکنیم، در مورد کلاود کامپیوتر صحبت میکنیم، در مورد حوزه فینتک و صنعت پرداخت و حوزه مالی صحبت میکنیم. در مورد بخشای صنایع، یعنی صنایع مختلفی
باید یک اکوسیستمی تشکیل بدن برای اینکه تجارت الکترونیک شکل بگیره. در مورد همه اینا دیجیکالا رو شاید به عنوان لوجستیک نشناسن، ولی ما بزرگترین لوجستیک ایرانیم. ما امروز شاید براتون جالب باشه، ما خیلی عمومی هم اینو تا الان نگفتیم، ما تعداد مرسولات دیجیکالا روزانه از پست جمهوری اسلامی ایران بیشتره. یعنی ما از پست لوجستیک بزرگتری هست. و اینو با دیتای مطمئن شما میگید. عرض به حضور شما که فقط هم از جهت عددی نیست. الان ما توان لوجستیکی این که مثلا من نمیدونم شما تا حالا امتحان کردید، مثلا شما با پست بخواید یه یخچالی رو بفرستید خوزستان، نمیدونم چقدر طول میکشه، ولی مثلا حدود احتمالاً 1-2 هفته‌ای. ما خب الان ارسال نکست دی دلیوری، ارسال روز بعد، دورترین روستاهای ایران یا دورترین شهرهای کوچیک ایران لوجستیک دیجیکالا داره پخش. ما در مورد 54 تا مرکز زیرساختی لوجستیکی تو کل کشور صحبت میکنیم. اینا بخش‌های مختلف لوجستیک، دی سی های دیجیکالا، سلر هاوا یا جمع‌آوری کالای فروشندگان، بخش‌های مختلف دیجیکالا. خب وقتی از یه همچین اکوسیستمی وقتی دیتا جمع میشه، شما یک آینه ای از تجارت الکترونیک کشور، آینه ای از رفتار مصرف کننده ایرانی، آینه ای از بخش‌های مختلف این مارکت. خب این خیلی ارزشمنده برای سیاستگزار و حاکمیت. میتونه بر اساس ریل تجارت الکترونیک کشور رو بر اساس یک داده دقیق از یک نهاد واقعی که کار روزانش با داده است پیش روشه، وزارت ارتباطات، وزارت سمت، نهادهای تصمیم گیری، من یک بار میخوام ازت یه تایید بگیرم. شما میگید که لوجستیک دیجیکالا تعداد مرسولاتش از پست ایران بیشتر. ببینید پاکت نامه فرق داره با مرسوله ها. درست. مرسوله یعنی یک باکسی، یک جعبه، یک بسته‌ای داره ارسال میشه. بله. بسیار. عرض به حضور شما که پس یه سمتش حاکمیته، یک سمتش رسانه ها. شما خودتون در رسانه شما میدونید که دیتا چقدر برای یک رسانه اهمیت داره و چقدر تو ایران کمیابه دیتا. دیتای خوب و ناب کمیاب. آره. و خب این میتونه در واقع یک فید و یک خوراک رسانه‌ای باشه برای رسانه‌ها. خود فروشنده های ما دارن این گزارش رو میبینن، دارن میبینن که کجاهای مارکت ظرفیت بیشتری داره. ما گزارش امسالمون گزارش کسب و کارهای بومی محلی هم بود، یعنی بخش کسب و کار. ما 60-70 صفحه از این گزارش 160-70 صفحه مربوط به کسب و کاری بومی، یعنی اینقدر برای حوزه استراتژیکی بود. این توانمندسازی کسب و کارهای کوچک و توانمندسازی کسب و کارهای روستایی و کسب و کارهای بومی محلی، به این دلیل که معتقدیم این راه اقتصاد پایدار ساختن، توسعه پایدار یه چنین مسیری داره. توانمند کردن آدم‌هایی که در روستا زندگی میکنن یا کسب و کارهای کوچیک، ما معتقدیم که اون پول ماهانه یارانه‌ای که ماهانه پرداخت میشه نیست. این مسیر پایدارش توانمندسازی خود آدم هاست. ما الان یک کارگاه ترم بافی تو جنوب استان یزد ماهانه داره 80 میلیون تومان میفروشه در پلتفرم مارکت پلیس دیجیکالا. داره ماهی 80 میلیون تومان پول با عزت، پول حاصل کسب و کار خودش رو در میاره و 12 نفر توی اون روستا مشغولن برای اینکه این ماهی 80 میلیون تومان تولید بشه. خب اینها هست. ما این گزارش کسب و کارهای بومی محلی با عدد الان 3000 کسب و کار بومی محلی فعال هستن و در نهایت هم خود مردم. ما نسبت به مخاطبینمون یک تعهدی داریم که گزارش عملکردمون رو خدمتشون بدیم و اونها ما رو بر اساس داده هامون، بر اساس واقعیت های موجود ارزیابی کنن. درست. حالا از اونجایی که اصلی ترین زینف این گزارش خود دیجیکالا است، همینطوری که شما دارید میفرمایید، میخوام بدونم که تا حالا کسی هم بوده که شما رو، کسی یا نهادی یا رسانه‌ای شما رو متهم به دستکاری دیتا و اطلاعات کرده باشه؟ ببینید این بله بوده، این همیشه هست. تقریبا این بازخورد رو هر سال میگیریم. یک دلیلش به دلیل افول موضوع اعتماد نهادی در ایران. ما بزرگترین جامعه شناسانمون در ایران همین اواخر اندیشه پویا هم یک تو همین شماره اخیر اندیشه پویا
یه گزارشی منتشر شد از کاری که چند جامعه شناس همین اخیراً انجام دادن در مورد حوزه تراست و اعتماد نهادی که خب به شدت رو به افوله تو سالهای اخیر. ما به هم کم اعتماد داریم، نهادهای مختلف، ذی‌نفعان مختلف به هم کم اعتماد دارند. خیلی فرهنگ یک مرجع یک مستقلی که وجود داشته باشه، چون این مرجع مستقل خیلی وقتا یا نبوده یا دست کم این پرسپشنش، تصورش اینه که وجود نداره. حتی اگه هم باشه تصور عمومی اینه که این یه مرجع مستقلی نیست که بیاد دیتای بخش‌های مختلف، نهادهای مختلف اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی کشور رو بررسی کنه. بعضی اونور ما بعضی از شرکت‌ها و بعضی از کمپانی‌های بزرگ تو دنیا کارشون، شرکت‌های مشاور مدیریت عموما کارشون اینه که تو صنایع مختلف توی سکشن‌های مختلف گزارش تولید کنن، مثل مکنزی، مثل جی پی مورگان، مثل شرکت بی سی جی بوستون کانسلتنت گروپ. جاهای مختلفی تو دنیا هستن که اساساً مهمترین وظیفه‌شون همینه. خب ما اینا هم تو ایران خیلی کم داریم، خیلی ضعیف داریم، شرکت خیلی بزرگی نداریم که بخواد این کارو بکنه. این شرکتایی که نام بردم بعضیشون مثلا چند صد هزار کارمند دارن، یعنی چند صد هزار نفر تو جاهای مختلف دنیا درگیر تحلیل این داده ها و این گزارش هست. خب اینا تو کشور ما نیست. بخش دولتیمون هم خیلی توجه و به این امر شاید ابزارهاش هم اساسا نداشته باشه. اگه ابزارهاش هم داشته باشه شاید اون خواست و اون خواست سیاسیش هم نباشه، چون به هر حال عرض کردم اینکه خودمون رو اوریان کنیم، نقاط ضعف و نقاط قوت اون رو با عدد و رقم نشون بدیم، این خب همیشه خیلی خوشایند نیست دیگه. اینها باعث میشه که اون اعتماد به صورت عمومی وجود نداشته باشه و ما هم بله متهم شدیم که این داده. اما راستش بخواید اگه یک کمی به نظرم یک کسی یه نگاه بالاتری داشته باشه، دلیلی نداره برای یک برندی که اولا ما از جهت حقوقی که موظف به انتشار داده ها شما میدونید نیستیم، به این دلیل که شرکت بورسی نیستیم و شرکت های بورسی، شرکت هایی که در واقع سهامی عام شدند، این تعهد حقوقی رو دارن. ما اگه هم تعهدی داشته باشیم تعهد اخلاقیه، تعهد حقوقی نیست. در نتیجه برای این چیزی که وظیفه‌ای نداریم خیلی دیگه باید آدمای غیر عاقلی باشیم بخوایم دیتای غیر واقعی منتشر کنیم، به خصوص اینکه اگه نگاه بلند مدت یک برند داشته باشه، پس فردا بخوایم اگر شرایط مهیا شد و خدا خواست وارد بورس بشیم، بعد این دیتا من الان یکی این که البته تفاوتایی داره این گزارش با اون چیزی که مربوط به شرکت بورسی میشه، چون اطلاعات مالی آره تو این خیلی محدوده و حالا اصلا به این کاری نداریم. سال 92 نه فقط می‌خواستم بگم که ما اگه بخوایم بریم تو بورس، خب همین این دیتای هیستوریکالمون هم همون اطلاعات مالیش هم خب باید منتشر بشه. بعد میان این گزارش‌های ما رو بررسی میکنن. باید یعنی برای خودمون هم این دقیق بودنش، اینکه خط به خط عدد بعد این معنیش نیست که این اشتباهی نداره ها. ما خودمون تا لحظه آخر، تا شاید واقعا دقایق آخر قبل انتشار این داره بازبینی میشه و در حال چک کردن و بعضی وقتا یه سوتیایی میبینیم توش میگیم اوه اگه حاصل یک اشتباه، حاصل یک خطا، چون شما 150 60 صفحه گزارش از این همه فانکشن و مالی و حقوقی و مارکتینگ و تک و جمع آوری این دیتا، من مقصودم این نیست که این هیچ خطایی توش نیست، اما اینکه با یه عمدی باشه، یک دیتای منیپوله دستکاری شده باشه، یه چیزی، این فکر میکنم که اگر هیچ آدم عاقلی درست چون این کاری نخواهد کرد. حالا سوال من این بود که سال 92 که حالا من و یکی از دوستان مصاحبه کردیم با آقایون محمدی، سال 92 آره که چاپ شدش در تجارت فردا، هفته‌نامه تجارت فردا، یکی از سوالامون این بود که آیا میخواید وارد بورس بشید یا نه و جواب دقیق و قطعی براش وجود نداشت. میگفتن که داریم بررسی میکنیم. حالا شما به عنوان یکی از مدیران ارشد من میخوام ازت بپرسم که الان یعنی شما میخواید؟ خواستش حتما هست،
خواستش کمتر هست، اما معتقدیم که این همین در واقع حالا آیین نامه نمیدونم اسم دقیقش چیه، همین مصوبه‌ای که اخیراً در اومد که در واقع رگولیشن قوانین مرتبط به ورود استارتاپ به بورس بود، ما معتقدیم که شرایط مساعدی برای شما نیست. مساعدی نیست و شرایط مطلوبی نیست. من فکر نمی‌کنم که یه بیزینس هلسی که عدد رقماش درسته، بیزینسیه که بلند مدته، بیزینسیه که چیز چنین شرایطی رو با چنین شرایطی حاضر بشه. خب تا الان تپسی این کارو کرده، حالا باید منتظر بمونیم ببینیم بقیه چی کار میکنند و چه خواهد شد. خب خسته نباشید میگم بهتون، مرسی. من تقریبا تمام سوال هام رو پرسیدم یا نپرسیدم و شما خودت تو حین صحبت ها بهش جواب دادی. میخوام ببینم اگر نکته‌ای برای پایان مونده بفرمایید. من باعث افتخارم بود شرکت در این گفتگو. ممنون که از من دعوت کردید. من مخاطب اکوایران و گروه رسانه‌ای دنیای اقتصاد هستم. دمتون گرم بابت کار با کیفیت و کار تخصصی که سال‌هاست دارید انجام میدید و تولید با کیفیت و مخاطب این رو میفهمه. میخواستم یک خدا قوت و دست مریضات به گروه دنیای اقتصاد بگم و مشخصا دوستان کار درستمون در اکوایران. سلامت باشید. خیلی خیلی منم ممنونم از شما و شما رو به خدا بگذارم. ارادتمندم. خدا نگهدار.